دلتنگی حس غریبیه که فرقی نمیکنه کجای دنیا باشی. یه وقتایی میاد سراغت، حتی اگه توی وطن خودت هم باشی. من بعد از مهاجرت روزهای دلتنگی خیلی زیادی رو تجربه کردم و فکر میکنم دلتنگی که اینجا داشتم خیلی متفاوته با دلتنگی که در ایران دچارم میشد. اینجا یه غم غریبی هست که من فقط به خوشنویسی پناه میبرم یا حتی گاهی نقاشی، و وقتی که مینویسم رها میشم. تنها چیزی که میتونه تو رو از این عالم رها بکنه و از فکر و خیال بیرون بیای برای من همین خوشنویسی کردنه. امیدوارم که هیچ وقت دلتون نگیره، ولی من نزدیک شب یلدا که میشه، نزدیک تولدم که میشه، یاد مادرم میافتم. همیشه همین روز زنگ میزد و ازم میخواست که شب یلدا رو من تدارکاتشو بچینم. اون موقع قدرشو نمیدونستم و همش میگفتم مهم نیست یا هر جور خودت میدونی انجام بده. اما بعد از مهاجرت و از دست دادن مادرم فهمیدم که همه چیز فرق میکنه.